کچکی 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 کج شدم و این نظام ما بریدیم رفت تو که خط ما کچکی کج شدم و این نظام ما بریدیم رفت تو که خط ما همه سایتا رو کردن زیر خاکو در آوردن بیرون قلب عراکو واسه عزوم من فقط باقی گذاشتم یه متتون و عبای چاکو چاکو کجکی کج شدم و این نظام ما بریدیم رفت تو گل خط ما ما بریدیم رفت تو گل خط ما ما بریدیم رفت تو گل خط ما بسته آدامسه حسن با غربیا مشغول دانسه ما پسرا همه در حال ریزش ولایتم که توی آمبولانسه کجکی کج شدم و این نظام ما بریدیم رفت تو گل خط ما ما بریدیم رفت تو گل خط ما ما بریدیم رفت تو گل خط ما قبلا عراقو میزدیم تو رنگ برمی کردیم توی سوریه توشنگ اما حالا دیگه توی منطقه میخوریم و هی میزنن ما رو کتک کجکی کج شدم و این نظام ما بریدیم رفت تو گل خط ما ما بریدیم رفت تو گل خط ما ما بریدیم رفت تو گل خط ما یکی از دوستان عزیز پیک شادی شعر زیبایی رو در مورد داستان فیش‌های حقوقی یعنی همون موارد دزدی‌های نهادینه شده در نظام آخوندی و آخوندها و مواجب بگیراشون که چجوری این دزدی‌ها رو انجام میدن برامون فرستادن که قسمت از اون براتون میخونم. از فیش حقوقی شما رانت جهیده، برق از سر هر عاقل و دیوانه پریده. از شدت پررویی‌تان سنگ بیابان هر ناخن خود را به خدا سخت جویده. در حسرت این فیش پر از زرق و شگفتی اقشار تهیده است بسی آه کشیده. این حق یتیم است که بردید که خوردید. وجدان شما دوره لیسانس ندیده؟ انگار نه انگار که طوفان شده، گویا باد خنک از جانب خوارزم وزیده. ای کاش فراموش نمیشد و نمیشد که از خون جوانان وطن لاله دمیده. یه بیتم از جانب پیک شادی اضافه بکنیم با اجازهتون و بگیم که هر مرد و زن و پیر و جوان شاهد این است دوران نگون کردن آخوند رسیده.